اذا زلزلت الارض زمین محشر عظمات، از این حال زمین لرزه به دلها چشوری چغاوات. اذا زلزلت الارض زمین محشر عظمات، و آشوب به جانب لب لا تقبل هاست. مدینه شده صحرای قیامت، خلایق همه در حال فرارن و بیتاب و قرارن و آرام ندارن و تنها همگان را به یک خانه پناه. و این خانه همان خانه سلطان جهان، نفس نبی دست خدا بدر تمام هست. و مردم همگی مویه کنند زنند پیر و جوان را سوی خانه ان مرد زمان شاه جهان شیر یلن را بگرفتند و رسیدند و بدیدند. کسی گفت بدن نغمه چاوش علی اهل مدینه، همه خاموش و همه گوش. چه حالیست خبر چیست؟ آری خبر این است امید همه آمد و مبعود جلالش همه این ناس. امیر عرب و معدن احساس قدم رنج نموده، زمین شهر بموده، زمین شهر بموده. ز رخسار مه همسر زهرا مردم همه ساکت، همه مبهوت و حیران، دل ساکن آرام امیرن. همان حال بدیدن که ناگاه علی شیر خدا دست توی خاک کشیدند و همه از طلب حیدر کرار شدیده. تو را چیست؟ تو را چیست؟ آرام بگی از پس حرکت که منم صاحب پیدا و نهانت. آرام بگی از پس حرکت که منم شاه و امامت. الله قسم میدهمت جان حبیبت که با جمله مولای زمین از نفس افتاد. علی گفت منم ان نبع ایزد منام، منم ان که کند را زمین را، منم حضرت انسان، منم حضرت انسان. وقال الإنسان ما قسم به آیه قرآن توحیدم بی تو ناقص میمونه. قرآن مدح خدا در وسط تو، هر آیه از تو داره میخونه. زیبای قرآنی دریای خروشانی، میزان عمل هستی چون محور ایمانی. سنگینی اعمالی تو صاحب احوالی، ای حضرت عین الله تو شاهد احوالی. راه قرآن حیدر شرط ایمان حیدر، جانشین رسول شیر یزدان حیدر. قرار دل فاطمه با همه باشم عهدی بستی. غدیر صبح سپید همه سیاهی هست، غدیر آیت سبحان ربی الاعلی. غدیر هدیه نور خدا به پیغمبر، غدیر خاطر جاودانه و زیباست. غدیر آینه لا اله الا هو، غدیر نقش ولای علی به سینه ماست. غدیر یک سند زنده یک حقیقت ماست، غدیر بر همه گم گشتگان چراغ بوداست. هنوز خواجه لولا کران دست بلند، که هر کرام پیمبر منم علی مولاست. چنان که من همگان را به نفس اولایم، علی وسیع و من از نفس او به او بالاست. علی علیم و علی علیم و علی عالم، علی ولی و علی والی و علی والاست. علی حج و علی کعبه و علی زمزم، علی صفا و علی مروه و علی مسعى. علی اذان و اقامه، علی رکوع و سجود، علی قیام و قعود و علی سلام و دعا. علی صراط و علی محشر
محشر و علی میزن، علی بهشت و علی کوثر و علی طوبی، علی به قول پیامبر در مدینه ز درا که راه خطا همیشه خطا کننده در خیبر بود وصی رسول، نه انکه کار فرار از جهل. آخ کجا کسی که گفت سلونی سزد امامت را، نه ان کسی که به لولا به جهل خود گوید، کسی که جای نبی خوب جانشین نبیست، نه ان که راحتی جان خویشتن میخوش، کسی که بود شکند در فراز دوش نبی، برای حفظ خلافت زهر کسی اولاست. گواه من به خلافت همان وجود علی، که آفتاب به تایید آفتاب بود، که آفتاب به تایید آفتاب بود. علیست حق و حقیقت به دور او گرده، علیست عدل و عدالت به خط او پوید. اگر تمام خلایق جدا شوند از او، خدا گواست که راه تمام خال خطا. ثواب نیست ثوابی که بی ولای علی، نماز نیست نمازی که بی علی برپاست. شکسته باد دهانی که بی علی باز است، بریده باد زبانی که بی علی گویست. الا کسی که تو را از علی جدا کرده، پناهگاه تو در آفتاب عرش کجاست؟ علی وصی دم و لحم و نفس پیغمبر، علی ابوالحسنین است شوهر زهراست. چرا به گردنش افکندریست من دشمن، چرا به گردنش افکندریست من دشمن. مدینه مرد و شرف نیست یا علی تنهاست، مدینه مرد و شرف نیست یا علی تنهاست. یگانه وارث تنهایی علی برگرد، یگانه وارث تنهایی علی برگرد. دوای غصه زهرایی علی برگرد، دوای غصه زهرایی علی برگرد، برگرد برگرد.